دوستان برادر السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل خو کاظم بلاگ شما را خوش آمدید میگم. اور یک دیگم بچه قوم که است بله وطن خو بله خاک قربان شد دیروز که است در پنجپایی شهید عبدالهادی که است که سه ساتیای خو خلاف دهشتگردان مقابله کرده جام شهادت نوش کردن. اور جسد خاکی از اونا که است امام باره ناصر آباد اینجا موجود ہے اور جنازه هم که است 10 بجه بال مناز اینجا دیگه که رزم باشین ما شمار که است چیز جنازه هم نشون میدم اور قبرستان هم نشون میدم. بسیار مهربانی. دوستا اینی امام باره ناصر آباد اور مردم के साथ ऐसा ऐसा जम मुशादरा हो वो शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है. हज़ारा कौम अमुतरम ज़्यादा शहीद तक बरेज़ी मुल्क के साथ और मردم در پیش جنازه ششته جنازه اونو سنشته دوستا یک جوان از دنیا رفت برای ملک خود. ای خدای کریم الرحیم خدای کریم الرحیم خدای تو بده و رحم کن خدای تو بده و رحم کن ای خدا مارا تو کمک کن خدا تو مارا یاری کن خدای تو مارا مدد کو در دو دنیا هم نبود دنیا هم نمی دنیا مهربان خدا مهربان خدا. شما شکر کن که شما بابه شهید هستین در جایش در جنت است او امیق زندگی خورده بود اور برایش دعا کن اور گریه منین اور کسی نه تکلیف مشه شهید را. دوستایی بودن شهید عبدالهادی بابیش بود اور یہ چند جذباتی مناظر دوستا از بروری که استنا که کس اگر مایا مطلب فالتو که استنا برنشناس طرف بازار اگر یه کوئی ایمرجنسی نباشه چون که حالات بسیار خراب است اور در خانه باشین طرف مریاباد هم دو بازار هم دو که است کم گریز کنیم روز که است اور به نظیر پول هم که است اونجی اف سی والا گرفته بود طرف چمن پاٹھک هم که سرار بند کرده بود اور صبح گفته مردم که طرف اسٹیشن که یک دھماکہ هم کرد دیگه از طرف بازار هم دو امروز گریز کنین برادر. مردم امام باره هم در رہی ہے دوستا اور 10 بجے خاکی عبدالهادی کے اس طرف قبرستان بالمنن مبرن اور علی 10 بجے مشاهده و دخالی جنازه بال نالی. اللهم صل علی محمد و علی محمد. دوسرا جنازہ کے سبال کا طرف سے خاک رئیس نالی. لا الہ الا اللہ الله لا إله إلا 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 الله
اللهم صل على محمد و آل محمد. بهشت زینب قبرستانی مریاباد ہے دوستان اور شہید رمبران طرفی قبرستان بهشت یور قدم جای خبر اور قيوما دائما أبدا وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وعلى جميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجد قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته وعن خطيئاته. اللهم آنس وحشته وارحم غربته وآكل عثرته وآمن روعته. اللهم اجعل روحه بوادي السلام مع المؤمنين والمؤمنات والصالحين والصالحات بجوار مولانا ومقتدانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. اللهم اجعل عواقب أمورنا وصاحب المصيبة خيرا. اللهم عفك عفك بلغ إلى روحه ثواب الفاتحة والإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلی علی محمد و آل محمد. میت رو ببینه خبرشته شد دوستان.
Halil'in bir cahili ki soğuklaştı. Bacano jannat भी दिए कल साया करने को बताया وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى فاسألانك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن قبلتك وعن أئمتك لا تخف ولا تحزن وقل جوانای هزاره قوم دوستا که از ما اینجی دی اس پی ساق صاحب اینجی موجود هستند دیگه از اینا پرسان درباره عبدالهادی که است که اینا درباره از ناصر کم بگین فالوورای از ما که چطور شخصیت بود چی ډیوټیفول بود. بسم الله الرحمن الرحیم. عادی کس تقریبا در 2020 یا 21 کس پلیس فورس جوین کرد. جی اینا کس خود دلیر جوان بود. صحیح ماشاءالله خوب اکتیو بود. حالا زوریا دمنا ای تی اف که مورن کم کترا ومشه چون کی ډیوټي اشتاف مگر عادی خوش د خوشی چې جوین کرد بود. همیشه که سایډ واچر ټایپ لایف کوش داشت. سنلی که سنا برای کاپریشن مورن در واپسی که ماره بیشتر گونا شهید گوشه 4 جوان منشی عادی است سیدی است. یا خدای نرمت کنم و میشه عادی کس مسمونی. آمین. عادی ولی جوان منی پلیس فورس دلیر و بهادر بسیار کم باید نمیشه. تشکر. تشکر. Thank you sir. خبر تیار شده دوستا ورنالی جوانای پلیس که است سلامی میدن شهید عبدالهادی را.
علي قل من دزة ليلة دبلير قبر شهيد اللهم اغفر موتى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات لا سيما المنزل الصالح اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته وعن السيئات اللهم آنس وحشته وارحم غربته وآخر عصره وآمن رفعته اللهم عرفك عرفك بلغ وأوصل إلى روحه ثواب الفاتحة والإخلاص والصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم إنا إليه راجعون خدا جنت نصیب کنه تمام أموات أهل الفاتحة مع الإخلاص والصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله إنا لله وإنا إليه راجعون. برادران مومن قوم دوستان شما تشکر. کمک تو مدد کن عادی خراب عادی خراب عادی خراب عادی خراب عادی خراب این دخو است او خبری یال اسپیس ما رفت دیگه ای همون کمری از مامو بود همون کمری بود ای خدا ای خدا ای خدا ای خدا ای خدا ای خدا ای مشاهدت از امامای موی ورسی از موی انشاءالله تعالی جی زنده ہے شابه چه مرگ بر حق ہے مگر شهادت کم آدم نصیب تمام بی قبر یعنی این قدر شوق داشت نه که ما اصلا اعتبارم نمیدیم روز کسی سه دن پوتور یک بله دیگه یک دن خطار کنه یک دن دیگه دن سه دن این خنده کده اون در غیره مضبوط کده اردن هم شد در نمقا میوردو کسی باری شو بیدادو برادرای خب بردم نیشو دادم ما قدم دیموشا ایست شوق داشتی که شو میکنی مرگ کسی نصیب نموشه آجی نگو جایی جعفر دوستا ویڈیو رمین جی اینڈ بولم شامل دیگر نا